مجسمه دعای مادر با پایه‌اش 13 متر بوده. بلندی مجسمه 6.7 و پایه آن 5.5 متر را تشکیل می‌دهد. حدود باغ دعای مادر با درختان زیبا و نادر، گل و بوته‌های خوشبو، فواره‌ها، چراغ‌های رنگه، گلگشت دلفریب، نشستگاه‌ها، راهروهای سفالک‌پوش، لوحه قهرمانان تاجیکستان، عکس‌های بازگویی کننده تاریخ رشد و پیشرفت کشور دوام سالهای صاحب استقلالی تحت رهبری پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان به مکان دلکش و نظرربا تبدیل داده شده است. این موضع جالب محل تماشای مهمانان و سیاحان در فرودگاه محسوب یافته. دعای مادر فتح و کشایش برای هر یک فرد در زندگی و کار و روزگار است. پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان در سخنرانی‌های خود از احترام مادر و ارجگذاری به زحمت و خدمت‌های مادران تاجیک یادآور شده. در ستایش و وصف مادر فرمودند: مادر آفرنده حیات، پیوندگر نسل‌ها، سرچشمه مهر و محبت و نیروبخش روح و جان میباشد. همه اعجاز و پرواز، همه ایجاد و بنیاد و همه مردانگی و قهرمانی نتیجه و ثمره زحمت شبانه روزی مادر است. دنیا در دامان بهشتی مادر پرورش می‌یابد و از این رو بشریت همیشه از او سپاسگزار میباشد. کسی که از همین دعای مادر همه طرفه پر استفاده میبرد البته آینده درخشان دارد. من به این باوری کامل دارم. جناب عالی همه وقت در حق مردم تاجیکستان خیلی غمخوار هستند. از همین نقطه نظر امروز تاجیکستان عزیز ما به جنت روی زمین مبدل شده است. ما خیلی که میدانیم من امروز همه تنجی همه حیات خوشروی در تاجیکستان است. بنابراین من باوری کامل دارم که آینده درخشان انمی جوانانی که دعای مادر را میگیرن البته نتیجه های خوب به خود میگیرن. با چشم ما دوباره به دنیا سلام کن مادر، همیشه باش و به بودن دوام کن. بفریست کیمیای نو از گرد دامنت، ما را ز نو بلند و مبارک مقام کن. در کشورهای مغرب می‌بینیم که در تمام کوچه و برزن‌ها خانه های پیران و سالمندان هست و مردم والدین بزرگسال خود را میبرند آنجا میگذارند و رها میکنند و فراموش میسازند. و اما مناسبت ملت تاجیک و پیوندان خودش و نیاکان ارجمند خودش و والدینش خاصه و مادر عزیز کاملا دیگرگونه است. ما همیشه مادر را در صدرگاه دل می نشانیم و عزیز می داریم و مکرم می شماریم. و صحبت های پیشوای ملت نیز یک مکتب عظیم است، یک دبستان و ادبستان بزرگ است که برای نسل جدید آموزه و انگیزه های نیک می دهد. فرهنگ خود آشنایی، فرهنگ مادرداری، مادرنازی، مادرنوازی را تلقین و القا می کند که تاجیکستان این زادگاه و رستگاه جاودان ما، گاهوار و مزار آخرین هر نفر اهل ملت و اهل کشور است. از این صحبت هایی که گاها به کودکی خود رجوع می کنند و مادر عزیز را در یادها روشن می نمایند، چقدر برداشت های زیاد می کنند مردم که و خاصه نوجوانان که باید مادر را مقدم دارند و در صدرگاه و پیشگاه دل و جان بنشانند. حالا این مجسمه را می بینیم که پیکر تراش
نامور ما غفور جان جوره زاده مادر را در مقام ارجمندی رفیع بسیار قرار دادند و بهشت را زیر پای مادر گذاشتند و مادر را در تختی زرین نشاندند و جایگاه مادر اصلا خیلی بالاتر و مقدمتر از همه این هم هست. یک کار بسیار پرمایه و پرمحتوای را انجام دادند. یادگاری نجیبی را که مادر عزیز فتوای آینده و دعای نیک کشاد و رهایی و خوشی و بهبودی برای اهل جهان، برای اهل وطن، برای اهل ملت می بخشند. از سطوت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، میگوید استاد لایق، تعظیم میکنم باز در زیر پای مادر و پیشوای ملت هم با این مقام رفیع و با این مرتبه بسیار ارجمند خود باز هم خود را پیش مادر فرزندی کوچک می حسابند و از این همه بزرگی و نکویی و پندار و کردار و اطوار بسیار هم با فضیلت همه ما باید آموزه های برای امروز و فردا داشته باشیم. چون مادر پیشوا بود مادر خلق، این پیکره هم بود چنان پیکر خلق. دستی طلب و دعای او، دستی طلب و دعای او دور مباد، چون شعشعه نور خدا از سر خلق. این رباعی را من بعد از آن که پگاهی اینجا پرده از پیکره مادر بزرگ ملت تاجیک برداشته شد و داهتاً گفتم نوشتم و به هنر والای پیکره‌ساز کارمند شایسته تاجیکستان غفور جان جورایف احسان میگوییم که در سیمای این مادر بزرگی یک ملت را، تمدن این ملت را، هستی این ملت را و پیش از همه اخلاق حمیده، دست دعای مادر که عباره بسیار دوست داشته استاد لایق شیرعلی بود استفاده کرده اند. من برابری به تمام مادران تاجیک سعادتمندی، فراوانی روزگار و آینده درخشان را آرزو کردن تمنا دارم که سروری ملت ما، پیشوای معظم ملت نیز عمر جاویدان ببینند. مبارک باد سیمای بزرگ مادر ملت تاجیک. باز آمدم که باز سرزنم بر مزار تو، ای مادره که جان و دل من فدای توست. کانالی ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.